درود، چطورین رفقا؟ من بیژنم. امروز میخوایم یک پروژه پاپ الکترونیک یا الکترو پاپ فکر کنم بشه بگیم، یه همچین پروژه‌ای رو با همدیگه از 0 تا 100 رو از لحاظ تنظیم بررسی بکنیم. زیاد توضیح خاصی نداره، بریم توی پروژه. این پروژه رو همون ریمیکس سیروانه که چند وقت پیش من ریمیکسش رو گذاشتم. اگه نشنیدید میتونید از داخل تلگرام هم دانلود کنید یا توی همین یوتیوب پستش رو گذاشتم، میتونید برید گوش کنید. ببینید این پروژه، اول یک نمایی از کل پروژه نشون بدم. حدوداً فکر میکنم چند دقیقه است، 4 دقیقه خورده ای. حالا من سریع میگم که خیلی هم طولانی نشه. از اولش گوش کنیم ببینیم چطوریه. خدافظی سخته خب از این بخش اولش که شروع بکنیم، این تیکه ما یه اینترو داریم. اینجا من اومدم یه تیکه از بخش مهم وکال رو که این باشه، ببینید یه پیانو داریم که این پیانو فکر میکنم با ادکتیو کیزه و به این صورت من اومدم آکورداش رو گذاشتم و ملودی هم که داشته رو روش چیدم. فقط یه نکته که داره، ببینید من این برای اینکه طبیعی تر باشه اومدم یک کمی نوتا رو جابجا کردم، یک کمی طبیعی جلوه دادم و خیلی کوانتایز نکردم که همشون اینطوری بیان سر ضرب. یک کمی نرمتر و بهتره. ولوسیتیش هم همینطور. اگه دقت بکنید من برای اینکه پیانوم خیلی حس بهتری القا بکنه اینطوری ولوسیتیاش هم اوکی. خب دیگه چی داریم؟ یک پیانو بیس من نوشتم، ولی همون پیانوه که اکتاوش رو آوردم پایین. ببینید توی این پروژه من از سایت چن و فضاسازی زیاد استفاده کردم و در کل یک حس رویاگونه و توهمی نه سورئالیسم فکر کنم میگن توی هنر و اینها، حالت خیلی فضاسازی بزرگی داره به هر حال. و صدا ریوربا یه کمی دیکیاش طولانیه و ریورب کلا زیاد داره. اکثر صداهایی که من دارم ریورب داره. این پیانو، این صداهای دیگه هم ببینید. اینجا یه چیز دیگه هم داریم. این هم یه پلاکیه که من فکر کنم از پلاگینای خود FL استودیو استفاده کردم. اینجا من کیکو هم دارم، البته اومدم فکر کنم کوتاهش کردم و اگه دقت بکنید اینو تا آخر باز کردم که کیکم خیلی نکوبه. اگه دقت کرده باشین الان یه تیکه وکالم اینجا آوردم که مخاطب آماده تر بکنه برای بخشای بعدی موزیک و یه هماهنگی بین اینتروم و حالا کورس و دراپ و بقیه بخشای موزیک هم داشته باشه. ببینید خب اینجا همینطور که میبینید از اتوماسیون ها زیاد استفاده کردم، پیچ کردم یا ریورب رو کم و زیاد کردم که وکال کم کم بره تو فضا، یا فرکانس های انگار کم کردم که کاتاف بگیره و از این تکنیکا تو این پروژه زیاد زدم. و این اتفاق وقتی میفته که میخواد یک بخشی انگار هیجان کار شروع بشه. ببینید اینم یک بخشی از دراپ اصلیم بود که من این اول آوردم. البته اونجا یک کمی فرق میکنه، یک کمی تغییر بهش دادم، ولی اینجا کارو شروع کردم که یک کمی هیجان همون اول کار داشته باشه و دست مخاطب بیاد که قراره چه چیزی رو بشنوه. در مورد این بخش اگر بخوام توضیح بدم، ما اینجا ریتممون شروع میشه. ببینید حالا من از روی میکسر اگه قطع بکنم فکر میکنم بهتره. ببینید خب یک کیک دارم، های هت و راید و همین دیگه. یک پرکاشن هم فکر میکنم دارم. به هر حال ضربش یه ضرب خیلی ساده، خیلی پیچیدگی خاصی نداره. اگه بخوام اینجا نشون بدم، راید و اینها رو من جدا چیدم دیگه.
بعد یه بیس داریم اینجا که توی این کار بیس خیلی خودشو نشون میده و یکی از اجزای اصلی کاره، یعنی اصلا شخصیت موزیکو داره شکل میده. ببینیم حالا بقیه‌شو. خب اینجا میوت گیتار داریم که حالت پلاک داره که حالا اینم فکر میکنم از نکسوزه، چیز خاصی نداره. اگه بخوام پیانو رولش رو بیارم، ببینید به این صورت من اینو چیدم، ولوسیتیاش هم به این صورت. بعد بریم سراغ گیتارمون رو من خیلی روش کار کردم، یادم خیلی وقت گذاشتم برای میکسش و اینها، چون اون فضایی که میخواستم و حتما باید به وجود می آوردم. و ریتمش هم خیلی ساده است، چیز پیچیده‌ای نداره. سایت چن شده، یه ریورب با دیکه بلند بهش دادم و سایت چنش کردم و این باعث شده که فضای بزرگی رو به وجود بیاره و انرژی بیشتری داشته باشه. خدافظی سخته اینجا ته خطه، چشمامو میبندم نظر برم، خسته شده روحم، فکر میکنی کوهم، چشمامو میبندم نظر برم، من مقصرم که عاشقت شدم. این بخشی که شنیدیم دیدید که ورس کار ما شروع شد. ورس این کار خیلی طولانیه و منم سعی داشتم که این تفاوته یعنی خیلی خسته کننده نشه و به همین دلیل اینجا یه پلاک آوردم و هی مرحله به مرحله توی هر پارت اول بیس اضافه شد، پارت بعدی پلاک و پارت آخرش هم که حالا یه بخشیه که حالت آپلیفتر داره الان پخش میکنم. یه گیتار داریم اینجا که بخش زیادی از فضاسازی این قسمتمون رو داره تشکیل میده. اینه، ببینید. بعد اینجا بیسمون اضافه میشد. بچه‌ها ببینید من اینجا این آپلیفترها و ایمپکت‌ها و کرش‌ها و اینها رو یکسره دارم تو کار چون انرژی زیادی داره. همین اولش هم داشتم، ببینید. میبینید این ایمپکت ها و داون لیفترها و آپ لیفترها و اینها توی کار اگه درست استفاده بشه و بدونید کجا استفاده بکنید خیلی میتونه هیجان کارتون رو بیشتر بکنه. اینجا اگه دقت بکنید به عنوان فیل یا همون پاساژ اومدم از تام استفاده کردم، ببینید به این صورت. فکر میکنم اومدم پیچش کردم رو به پایین، البته نه، روی نوت ها آوردمش پایین، ولوسیتی هاش هم به این صورت. وکالمون، من اینجا در مورد میکس وکالمون یه تیکه بگم چون خیلی مهمه و اهمیت داره. من اگه این افکت های وکالمون رو قطع بکنم، خدافظی سخته اینجا ته خطه، میبینید که اومدم یه حالت فلنجر ایجاد کردم، یه کمی وکال فلنجر یا کور شاید بشه بگیم، یه کمی صدا رو واید کردم، یعنی صدای سیروان داره از چپ و راست میاد، حالت الکترونیک بیشتری داره، ریورب و فضاسازی و اینها رو هم که داریم، اکولایزر و کمپرس و اینا هم که در حد خیلی کم چون وکال با کیفیتی بود، ولی به نظرم حتی فضاسازیش بیشتر هم میشد باشه، یعنی ریورب بیشتری حتی شاید اگه میدادم بهترم میشد. به هر حال بخش زیادی از سبک شما توی میکسه، یعنی افکت دادن ها و ایجاد اون فضا به همین ریوربا و نمیدونم افکت هایی که شما میدین، پس حواستون به این بخش خیلی باشه. به همین دلیله که میگم تنظیم و میکس رو باید با هم انجام بدید، برای اینکه همه این موارد میبینید که به هم مرتبطه. خیلی خوب، بریم برای بخش بعدیش. از اینجا که پلاکمون شروع شد و شنیدیم، بیایم از اینجا. ولی تو نظر بمونم، اینجا ضربم قطع میشه دیگه، ببینید یک حالتیه داره آماده میشه برای درام. چرا من اینجا ضرب رو حذف کردم؟ برای اینکه
این حالت هیجان دراپش بیشتر به چشم بیاد. اگه قبلش هم من ضربو می‌داشتم زیاد قشنگ نمیشد، ولی وقتی ضربو حذف کردم و یهو دراپ شروع میشه خیلی هیجان کار بیشتره. اینجا یه خدافظی سخته از سیروان داریم که اینو من اومدم با ملوداین اون لحن رو براش ایجاد کردم، چون سیروان تو هیچ جای کار اینطوری نمیگه خدا، یعنی ملودیش اینطوری نیست. ببینید اینو من اگه اینجا بیارم فکر کنم با ملوداین ضبط کردم و بعد دوباره باز با ادیسون دوباره از توی ملوداین ضبط کردم، یه همچین چیزی. ببین خدافظی سخته. پس با ملوداین میتونین خیلی کارا بکنین. حالا یه ویدیو در مورد ملوداین دارم، اونو ببینید، ولی در کل ملوداین خیلی پلاگین خوبیه برای وکال و خیلی تکنیکای خفنی میتونین باهاش بزنین. اینجا دوباره دراپمون شروع میشه و اومدم تو دراپ فکر میکنم یک کمی ملودی گیتارمون فرق میکنه. ببینید فکر میکنم این گیتار از آمینسفیر باشه، یه پرکاشن اینجا اضافه میشه. چیز جدید دیگه این نداره. پیانومون که یک سره داره پلی میشه از همون اول. ببینید این پیانویی که داریم یه جورایی فضا رو پر کرده. لولش هم یه حدی گرفتم که نه خیلی شنیده بشه و نه خیلی کم باشه، یعنی فقط داره تأثیر میذاره و یک پارچگی بین کل پروژه به وجود آورده. چیز دیگه نداره. ریتمو داریم با بیس و این پیانو بیس همون هم داریم. حالا من نوشتم پیانو بیس ولی همون پیانو معمولیه. دوباره اینجا میره توی همون حالت وهمی و رویاگونه، نمیدونم چطوری اینو بگم، ولی همون فضای بزرگی که داریم. ببینید عشق چه بیرحمه، رو قلب من زخمه، اینا همه سهمه من از توه. قایق بی پرو، کویر بی بارون، تصویر دنیای بعد از توه. خب این بخشش رو دیدید که دوباره همون گیتار رو داریم، پیانو رو داریم که البته اومدم به پیانوی افکت جدید دادم از این پلاگین والهالا. خیلی پلاگین باحالیه و اینجا خیلی به کار میخورد. و وکالمون رو داریم و زیاد شلوغش نکردم. میبینید که روند کار اینطوریه که هی اوج میگیره و هی میاد پایین، باز یک فضای خیلی بزرگ وهمی رو ایجاد میکنه که سیروان داره میخونه. و چرا این کارو کردم؟ چون موزیک یه کمی ملوه، در کل شعر و متن توش اهمیت نسبتا زیادی داره. به همین دلیل این جاهایش که سیروان داره میخونه رو ضرب و ایناها رو برداشتم که یه کمی بهتر به این شعر و ملودی میخوره. البته که صدای سیروان هم در کل رو این جنس افکت ها و این جنس تنظیم بهتر میشینه، چون هم از اول همینطوری زیاد موزیکای الکترونیک زیاد داشت که این حالت رو داشت و هم در کل جنس صداش یه طوریه که میخونه به این کار. بعد از اینجای کار یه کمی متفاوت میشه، یعنی ورس دوممون یه کمی تغییر میکنه نسبت به ورس اول برای اینکه خیلی تکراری و خسته کننده نباشه برای شنونده و یک حالت جدیدی به وجود بیاره. من اینجا ضربو میارم، بیسو میارم و حالا بشنویم ببینیم چه فرقی میکنه. بعد از توه من مقصرم که عاشقت شدم ولی تو نذار بمونم تنها با خودم من درختم تو ریش. همینطور که دیدید ما اینجا یک حالت اوج دادن نرمی رو داریم، یعنی کم کم داره موزیک آماده میشه برای اینکه یعنی خود مخاطب میدونه که قراره برسه به یه جای پرهیجان و ریتمیک قوی از کار. و همینطور که میبینین این حالت رو اینجا من به وجود آوردم با استفاده از آپلیفترها و کاتافی که به بل و پلاک هم اینجا دادم. اینجا دوباره پلاک رو آوردم. یه پلاک هم اینجا داشتیم، نمیدونم گفتم یا نه، اینا
اینم برای اینه که یه کمی کمک بکنه به همون فضای کار. به نظرم خیلی میومد. البته اومدم توی میکس اینه ببینید با استفاده از این پنوماتیک این خیلی خوبه چون هی اینو میچرخونه توی گوش. همینطور که میبینید اینجا وکال هم آخرش کاتاف میگیره، یعنی کم کم محو. من درختم تو ریشه عشقمی تو همیشه بدون تو نمیشه اگه با من تو شوبی بی من ولی خوبی میرم واسه میشه. خیلی خوب، این بخششو همینطور که دیدید ما یک حالت اوج خیلی قوی داریم، یک سری صداهای جدید داریم همینطور که میبینید. ببینید من درختم تو ریشه میبینید همون ملودی که قبلتر توی ورس کارمون بود رو اومدم تقویت کردم، حالا روی اکتاوهای بالاتر و پایینتر گذاشتم و چند لایش کردم، صداهای دیگه هم اضافه کردم بهش، دوباره از نکسوس و آمینسفیر. و اینجا چی داریم؟ یه پیانو داریم که داره آکوردا رو میگیره برامون. بیس رو هم اینجا داریم، البته اون بیس که بود نه، اون یه حالت سینت مانند داشت. این یه بیس نرم خطیه که یک سره هست. اینجا میبینید که هی داره حالت اوج رو القا میکنه توی ملودیش، این حالت رو به وجود آوردم. یه آپلیفتر اضافه کردم که فکر میکنم آپلیفترم باید توی این بخش باشه. بله اینجا میبینید که بیشتر آپلیفترها و کرشایی که استفاده کردم از توی همین پک ونجنس. کلا من از پک ونجنس استفاده میکنم. اینجا میرسه به یه بخشی که فکر کنم بتونیم بهش بگیم بریج. توی اون ویدئویی که در مورد بخش‌های مختلف یک موزیک بود گفتیم که بریج، کورس، دراپ، اینا بخش‌های مختلف موزیک رو توضیح دادیم. حالا ببینیم. خب اینجا میبینید که یه کمی موزیک میره پایین دوباره ولی داره کم کم اوج میگیره. میبینید چشمامو ببین تو فقط نزار برم خب پس این بخش رو دیدیم که موزیک رفت تا اوج خودش و یهو خالی کرد. اینجا ببینید به نظرم حالت باحالی به وجود آورده و راضی هم از اینکه این کارو کردم. حالا میره اینجا دیگه چیز خاصی نداره، دوباره همین ملودیامونه که با میبینید که اتوماسیون و اینها من خیلی دارم، یعنی این هی کاتاف شده، هی ولومشون اومده پایین، هی دوباره از تو حالت کاتاف در اومده. آپلیفتر داشتیم اینجا ببینید. اینجا من از 2 تا وکال استفاده کردم، یعنی این وکال از این وکال جداه اگه دقت بکنین. چرا؟ چون این وکال میره دیگه ریوربش همینطور میره، ولی اگه میخواستم این کار رو روی یه دونه میکسر انجام بدم ریورب قطع میشد، یهو میزد تو گوش. به همین دلیل از 2 تا وکال استفاده کردم. ببینید این یه وکال دیگه است که داره پخش میشه. تو فقط نزار برم توی این وکال دیگه ریورب و اینها رو خیلی کمتر کردم و انگار یه حالت آکوستیک تور به وجود آوردم که یه کمی دلنشین‌تر و آرومتر باشه بعد اون همه شلوغی و اینها. باز دوباره یه اوج اینجا داریم، یه اوجی که البته اوج نمیشه بگیم، ریتم اضافه میشه و بیس و اینها. ببینیم پیانو اینجا داریم و یک ملودی پیانو، یه پیانوی جدید آوردم اینجا، تو بقیه بخشای کار این نبود. ببینید قدرت خوبی داره و یه ملودی هم داریم. چشمامو ببین تو فقط نزار برم اینا دیگه داشتم آزمون خطا میکردم پاک نکردم.
اینجا همینطور که میبینین ما موزیکمون یک حالت انگار پاساژ درست کردم براش یا همون فیل و صدا کاتاف میگیره. همینطور که میبینین این اتوماسیونی که من اینجا ساختم صدا میره پایین و دوباره از اون زیر میاد بالا و واضح میشه. ببینید اینو هم من اینطوری ساختم. ببینید یک کرشه یعنی ریورس کرشه و یه دونه ایمپکت و دوباره تام. اینه. با ولوسیتی اون تاما رو هی از بالا بردم پایین، باز دوباره از پایین آوردم بالا. دیگه با اینها بازی بکنین تکنیک‌های باحالی به وجود میاد. خب همینطور که دیدین اینجا اوج وکال با ریتم میاد. ما اینجا یه دونه من صدای استرینگ داشتم میشنیدم و کجا گذاشتم اینو؟ فکر نکنم این از کانتکت باشه. بله دوباره از نکسوزه. یه پلاک داریم همینطور که میبینید بیشتر فضاسازی روی وکالمونه. یعنی من وکالو که حذف میکنم توی این بخش به خصوص دیگه فضامون یه کمی خالی میشه. وقتی وکال هست خیلی قشنگتر و پرتره. برای وکالمون هم میبینید که از مولتی بند کمپرسور و اینها حتما استفاده، یعنی من اکثر مواقع استفاده میکنم چون وکال خیلی فرکانساش معمولا جابجا میشه. مخصوصا اینجا توی این وکال سیروان اینجا فرکانسای های میدش یکم زیاد شده بود و باید از مولتی بند کمپرسور حتما استفاده میکنم. میره و اینجا میبینید که دوباره ملودی گیتارمون میاد. این دفعه اومدم ملودی گیتارمون رو یک حالت فکر میکنم با گروسپیت خود FL استودیو این حالت رو به وجود آوردم. ببینید نه با همین والیوم شیپر این پلاگینش خیلی باحاله. و مورد دیگه ای که هست اینجا میبینید که من از وکال اومدم یه تیکه از وکال سیروان رو بریدم. این باعث شده فضای خیلی باحالتری به وجود بیاد. میرسیم به آخرش که اینجا همون بخش اوترو کارمونه، به اصطلاح پایان بندی کارمونه. بشنویم. اینجا یه گیتار هم داریم ولی VSTش الان باز نشده به هر دلیلی. ما اینجا یه گیتار هم داریم یعنی پیانو آوردم، یک افکت کنسرت رو به وجود آوردم. ببینید و حالا من این نسخه نهاییش رو میارم که گیتارم داشته باشه. گیتارش از AGL که در موردش ویدیو زیاد ساختم، میتونید ببینید و من اینو پلی کنم. این حالت رو تو خیلی موزیکا شاید شنیده باشید. منم تصمیم گرفتم برای اینجاش از این استفاده کنم. به نظرم خیلی میخورد به کار و موزیک قشنگ تموم میشد. خیلی خب موضوع دیگه ای فکر نمی کنم بمونه. سعی کردم خیلی سریع پروژه رو توضیح بدم که یک چیزایی از تنظیم در کل یه نتیجه گیری براتون بشه و بدونید که در کل توی تنظیم چه اصولی رو باید رعایت بکنید و اینها. شاید خیلی چیزا رو کامل توضیح نداده باشم یا یادم رفته باشه یا حواسم نبوده باشه، دیگه خودتون ببخشین و دمتون گرم. حمایت کنید، ویدیو رو لایک کنید، نظرتون رو بنویسید، چه در مورد این تنظیم چه در مورد تنظیمات دیگه یا در کل در مورد تنظیم هر سوالی هر صحبتی که هست بنویسید. مرسی که ویدیو رو دیدین، ممنونم واقعا و تا ویدیو بعدی میبینمتون.